خرما یکی از محبوب ترین میوه ها تو ایرانه، جوری که تمام فصول از اون استفاده میکنن. ولی یه مشکل عمده داره، اونم این که قندش خیلی بالا هست و برای کسانی که خب مشکل قند خون دارن یا دیابت دارن شاید زیاد میوه مناسبی نباشه. ولی خبر خوب اینه که ما انواع بسیار زیادی از خرما داریم و مدل‌های مختلفی داریم که برخی از اونها برای افراد دیابتی میتونه مناسب‌تر باشه که تو این ویدیو میخوایم بگیم اونها کدومن. خب همونطوری که گفتیم خرما یکی از محبوب ترین میوه ها تو کل دنیا محسوب میشه و ایران هم یکی از اصلی ترین تولید کننده های خرما هست. ما بیش از 200 نوع خرما داریم که برخی از اونها برای افراد دیابتی گفتیم بهتره. ما سعی میکنیم بیشتر خرماهایی که در ایران موجود هست و اول بگیم، بعد چند تا از خرماهایی که خب تو دنیا هست و شاید کمتر تو ایران در دسترس باشن در انتها بگیم. اگه خیلی سریع هم بخواید بدونید چه خرماهایی برای افراد دیابتی بهتره، میتونیم بگیم خرمای پیارم، خرمای زاهدی و خرمای خاصویی جزو بهترین خرماها برای افراد دیابتی محسوب میشن. ولی اینکه چرا این خرماها بهترن و بقیه خرماها مگه در چه شرایطی قرار دارن و ما یه دونه میخوایم بررسی کنیم، بیش از 10-12 نوع خرما رو میخوایم با هم بررسی کنیم و علت‌ها رو بگیم. اینکه ما چجوری خرماها رو با هم مقایسه میکنیم به چند تا فاکتور بستگی داره. یکی از مهمترین فاکتورها بحث شاخص گلایسمیک است یا گلایسمیک ایندکس. این شاخص به این معنی هست که ما هر غذایی رو که میخوریم این غذا با چه سرعتی قند خون ما رو بالا میبره. هرچه خب این سرعت بیشتر باشه خب میتونیم بگیم اون برای قند خون ما بدتره. پس خرمایی برای ما خوبه که شاخص گلایسمیک ایندکسش پایین باشه. این شاخص گلایسمی نه تنها به نوع خرما بستگی داره که در جلوتر با هم بررسی میکنیم، بلکه به میزان رسیدگی خرما هم بستگی داره. یعنی هرچی خرمای ما رسیده تر باشه خب قند آزاد و در دسترسش بیشتره و هرچی خرما نرسیده تر باشه، اصطلاحاً به سمت خارک باشه، خب برای ما بهتره. دومین فاکتوری که برای ما مهمه در مصرف خرما میزان مصرف ماست. ما ممکنه بهترین نوع خرما رو بریم انتخاب کنیم ولی بخوایم نصف کارتون رو بخوریم، خب باز فرق میکنه، داستان افزایش قند خون برای ما همون میشه. پس ما هر دو دونه خرما رو تقریبا معادل یک واحد میوه میگیریم و به افراد دیابتی و افرادی که مشکل قند خون دارن توصیه میکنیم در هر وعده بیشتر از 2 تا دونه مصرف نکنن. و سومین عاملی که تاثیر داره این هست که اون خرمایی که ما میخوایم مصرف کنیم با چه غذایی داریم مصرف میکنیم. ممکن هست اون خرما رو شما به صورت خالی یا با چای بخورید که باعث میشه قند خونتون خیلی زود بالا بره چون عملاً هیچ چیزی غیر از خرما نخورید، یا اینکه خرما رو بیاید با مثلا شیر یا ارده بخورید. اون پروتئین موجود در شیر و چربی موجود در ارده میچسبن به خرما و باعث میشن که خرما با سرعت کمتری قند خون رو بالا ببره. خب بعد از اینکه اینا رو دونستیم بریم خرماها رو تقسیم بندی کنیم. ما خرماها رو به 3 گروه تقسیم بندی میکنیم: خرماهایی که خیلی خوبن، خرماهایی که متوسطن و خرماهایی که برای افراد دیابتی شاید زیاد توصیه نشن. از جمله خرماهای خوب یکی از بهتریناش خرمای پیارم هست. خرمای پیارم خرمایی هست که توی روستای حاجی آباد هرمزگان تو ایران کشت میشه. از انواع خرماهای گوشتی تقریبا هست، فیبر خیلی بالایی داره، طعم کاراملی طوری داره و خوبش این که علاوه بر اینکه منبع آهن هست شاخص گلایسمی پایینی هم داره. این شاخص گلایسمی 35 تا 45ش در کنار بافت نیمه خشکش باعث میشه که قند خون زیاد بالا نره. دسته دوم خرماها که برای دیابتی‌ها مناسبه خرمای زاهدی هست. خرمای زاهدی جزو اون خرماهایی هست که بیشتر توی استان فارس مثل جهرم و کازرون و مثلا خوزستان مثل ایزه و باغ ملک کشت میشه. این خرماها رنگ زرد کهربایی دارن، یه شیرینی ملایمی دارن و با شاخص گلایسمی 36 تا نهایت 55 گزینه خیلی مناسب برای افراد دیابتی محسوب میشن. خرمای خوب بعدیمون میشه خرمای استعمران. اگه درست تلفظ کرده باشم خرمایی که بیشتر توی خوزستان یافت میشه، در خرمشهر و آبادان. این خرما علاوه بر که پوست نازکی داره خب فیبر خیلی خوبی داره، معمولا به صورت خشک تا نیمه خشک میل میشه و مدت موندگاری بالایی داره و با شاخص گلایسمی 36 تا 45 یکی از گزینه‌های مناسب برای افراد قند خونی هست. خرمای خاصویی هم یکی از خرماهای خیلی خوب برای افراد دیابتی میتونه محسوب بشه چون شاخص گلایسمی چیز هولوش 40 تا 45 بیشتر نیست. از اون طرف اندازه کوچیکی داره، بافت خیلی خشک و کوچیکی و طعم خاصی داره، جوری که اصلا امروزه اونها به صورت مثلا بسته‌بندی‌های خیلی کوچیک مثلا مزمز و اینها هم میزنن و باعث شده خیلی در دسترس باشه. خب بعد از دسته اول میریم سراغ دسته دوم، یعنی اون خرماهایی که شاخص گلایسمی متوسط دارن، یعنی برای افراد دیابتی بهتره در مرحله دوم قرار بگیرن. سر دسته اینها میشه خرمای کپکاپ که محصول بوشهر هست. خرمایی که اگه دیده باشین بیشتر محصولات مثل شیره خرما و عصاره ها رو از
این خرما میگیرن، طعم ملایمی داره و شاخص گلایسمیش بین 45 تا 55 هست. خرمای بعدی میشه خرمای ربی که این خرما بیشتر توی استان سیستان و بلوچستان دیده میشه. خرمای درشتی هست، طعم خیلی خوبی داره، جزو خرمای تقریبا لوکس محسوب میشه. شاخص گلایسمیش بین 45 تا 55 و برای افراد دیابتی میتونه گزینه بدی نباشه. یه خرمای دیگه با شاخص گلایسمی متوسط میشه خرمای لولو که بیشتر توی جیرفت کرمان دیده میشه. این خرما رنگ زرد کهربایی داره و از اون طرف بافت خشک تا نیمه خشکی داره و گزینه بدی محسوب نمیشه. یه خرمای کرمانی دیگه که باز برای افراد دیابتی مناسب هست خرمای مرداسنگه که اونم باز مخصوص کرمانه. اونم تقریبا مشابه خرمای لولو هست، فقط اندازه کوچیک‌تری داره. شاخص گلایسمیش بین همون 40 تا 50 هست و میتونه برای افراد دیابتی گزینه مناسبی باشه. بعد از این دسته میرسیم به دسته آخر، یعنی خرماهایی که شاخص گلایسمی خیلی بالا دارن و ما تا جایی که میشه به افراد دیابتی اونها رو توصیه نمی‌کنیم. از جمله خرمای معروف این دسته خرمای مضافتی است، خرمایی که محصول بم و جیرفت هست و یکی از خرماهای لوکس محسوب میشه. این خرما به خاطر اینکه قند آزاد زیادی داره و از اون طرف تازه مصرف میشه، خب میتونه قند خون رو خیلی بالاتر ببره. شاخص گلایسمیش بین 60 تا 70 هست و خب نسبت به بقیه خرماها میتونه قند خون رو بالاتر ببره. دسته دوم این گروه میشه خرمای شکری که بیشتر توی استان فارس دیده میشه. خرمایی که یه پوست نازکی هم روش دارن و یه رنگ قهوه‌ای خاصی دارن و طعم بسیار شیرینی دارن، یعنی در اون اندازه کوچیک معمولا طعمشون خیلی شیرین هست و شاخص گلایسمیش هم هولوش 55 تا 60 هست و میتونه قند خون رو بالا ببره. و آخرین دسته معمولا میشن خرما خشک ها. خرما خشک ها یا قصب ها به دلیل اینکه رطوبتشون رو از دست دادن و خب میزان قندشون افزایش پیدا کرده در واحد وزن، میتونن خب شاخص گلایسمی بالایی داشته باشن. ولی دقت کنید این خرماها اگر در واحد حجم سنجیده بشن معمولا قند خون رو خیلی بالا نمیبرن. علتش هم مشخصه دیگه، وقتی ما خرما رو خشک میکنیم وزنش سبکتر میشه و شما وقتی میاد اونو توی واحد وزنی حساب میکنید میتونه قند خون رو بالا ببره، ولی در واحد حجمی اونقدر قند خون رو بالا نمیبره. علاوه بر این خرماهایی که تو ایران هست، گفتیم یک سری خرما هم هست که توی دنیا وجود داره و این خرماها شاید کمتر توی بازار ایران وجود داره، ولی اونها هم برای افراد دیابتی میتونه مناسب باشه. یکی از این محبوب ترین خرماها خرماهای مجول هست. اگه درست تلفظ کنم این خرما بیشتر محصول کشور عراق، شاخص گلایسمیش پایین، هولوش 40 هست. بافتی شبیه بافت خرمای پیاروم داره ولی اندازه بزرگتری داره. از جمله خرمای دیگه خرمای دجلت نور هست که اونم یه خرمای تقریبا به رنگ زرد کهربایی هست. باز اون شاخص گلایسمیش هولوش 40 هست. توی خیلی از محصولاتشون استفاده میکنن، توی انواع شیرینی ها و انواع حلواهاشون هم شاید از اون استفاده کنن. خرمایی که باز برای افراد دیابتی میتونه مناسب باشه. و در نهایت خرمای عجوه که خرمایی است که شاید به اسم خرمای مدینه هم شما اون رو بشناسید. این خرما هم باز برای افراد دیابتی میتونه خرمای مناسبی باشه، چرا که شاخص گلایسمیش پایینه و از اون طرف طعم خاص و جذابی داره. امیدوارم مطالبی که در رابطه با خرماها گفته شد به درتون بخوره.